خوشمزه‌ترین شیرینی کنجدی با یک ترکیب طعم باور نکردنی. شیرینی کنجدی که همه مهمونان باهاش سورپرایز شدن. این شیرینی با مواد خیلی کم و ساده درست میشه. بافتش فوق‌العاده است، هم با فر هم بدون فر درست میشه. اگه میخوای بدونی کدوم روش نتیجه بهتری میده تا انتهای ویدیو با من همراه باش. ابتدا یک عدد تخم مرغ کامل همراه با یک سفیده رو توی ظرف میشکنیم و مقداری نمک و شکر رو اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم تا شکرمون کاملا حل بشه. نیاز به همزن برقی نداره. با همزن دستی یه مقدار که مخلوط کردیم وانیل رو اضافه میکنیم. مقدار مواد رو توی دیسکریپشن توضیحات ویدیو نوشتم. هم میزنیم تا یک دست بشه. بعد روغن رو اضافه میکنم. دوستان این شیرینی‌هایی که توی کانال گذاشتم همشون یکی از یکی خوشمزه تره. با خیال راحت درستشون کنید و زمان زیادی هم نمیبره، کمتر از 10 دقیقه که با زمان پختش نهایتش 30 دقیقه شما میتونید یه شیرینی فوق‌العاده خوشمزه درست کنید که همه رو میتونید باهاش سورپرایز کنید. موادمون که کاملا یک دست شد، دارچین رو اضافه میکنیم. دارچین یکی از اون طعمای بی‌نظیریه که طعم این شیرینی رو فوق‌العاده خوشمزه میکنه و خوب هم میزنیم که طعمش به خورد بقیه مواد بره. حالا نوبت اضافه کردن یه قاشق غذاخوری عسله که شما اگه عسل هم نداشتید میتونید از شربت بار استفاده کنید، ولی عسل هم شیرینی رو ملایم‌تر میکنه، هم رنگ شیرینی رو خوشگل‌تر میکنه. بعد از اون یه قاشق غذاخوری هم کنجد اضافه میکنیم و خوب همه مواد رو با هم دیگه ترکیب میکنیم. موادمون که یک دست شد و طعم‌ها به خورد هم دیگه رفت، حالا آرد رو اضافه میکنیم. آرد رو از قبل علک کنید و توی چند مرحله اضافه کنید. حتما آرد رو کم کم اضافه کنید و بیکینگ پودر رو هم توی مرحله اضافه میکنیم. خوب هم میزنیم که با هم دیگه ترکیب بشه. دوستای خوبم، برام جالبه که این ویدیو رو از کدوم کشور، شهر یا روستا دارید تماشا میکنید و اگه از این سبک آموزش ها بیشتر دوست دارید توی کانال بذارم خوشحال میشم نظراتتون توی کامنت ها بخونم و این ویدیو رو اگه دوست داشتید لایک کنید تا به افراد بیشتری نشون داده بشه. مرسی از همراهی همیشگیتون. چون آبخوری آردها متفاوته بنابراین باید آرد رو کم کم اضافه کنید. توی مرحله همونطور که می‌بینید دیگه نیاز به ورز دادن یا استراحت دادن خمیر نداریم. در همین حدی که خمیرمون یه خمیر لطیفی باشه که به دست تمیز نچسبه کافیه. دوستان این نکته رو توجه داشته باشید که خمیر رو اگه زیاد ورز بدید باعث میشه که به روغن بیفته و در نهایت بافت شیرینتون یک بافت خشکی بشه. پس توی مرحله اضافه کردن آرد حتما کم کم اضافه کنید تا همچین خمیر نرم و لطیفی رو بهتون بده. حالا یک عدد زرده تخم مرغی که داشتیم همراه با نوک قاشق چایخوری قهوه فوری رو که شما هم میتونید به صورت خشک هم میتونید یه مقدار آب جوش اضافه کنید و بعد به تخم مرغ اضافه کنید و خوب که مخلوط شد. حالا از خمیرمون گلوله هایی رو به اندازه‌ای که دلخواهتونه در میاریم و بعد روش رو با هر شکلی که دوست داشتید میتونید تر بندازید. دوستان شما میتونید شیرینی رو ساده بدون اینکه تر بندازید رومال کنید و کنجد بزنید و ببرید فر. این شیرینی هم با فر من براتون درست کردم هم بدون فر. سینی رو من میذارم داخل فر که از قبل گرم شده با دمای 175 درجه به مدت 20 دقیقه. این زمان با توجه به نوع فرتون دیگه تنظیم کنید. همین که زیر شیرینی رنگ گرفت و یکم روش طلایی شد گریل رو روشن کنید تا روش هم یه مقدار رنگ بگیره و طلایی بشه. برای دوستانی که فر ندارن و میخوان با تابه درست کنن، از قبل که شروع به کار میکنن تابه رو با شعله خیلی کم روی شعله پخشبان بذارن و اجازه بدن که تابه کاملا داغ بشه. خمیر که آماده شد به هر صورتی که دوست داشتید میتونید فرم بدید و داخل تابه بذارید و درش رو بذارید که کاملا شیرینیامون پخته بشه. برای دوستانی که توی تابه درست میکنن حدود 25 الی 30 دقیقه با توجه به نوع شعلهشون زمان میبره. همین که زیر شیرینی رنگ گرفت میتونید برگردونید و یه مقدار روش رو هم طلایی تر کنید که مراقب باشید روی شیرینی زیاد نسوزه. بالای سر شیرینی وایسید که شیرینیاتون رنگ بگیره و بعد خارج کنید. اجازه بدید که شیرینی ها کاملا خنک بشه.
دوستان طعم این شیرینی کنجدی واقعا باور نکردنیه که در کنار قهوه و چایی بی‌نظیره که همه رو میتونی باهاش سورپرایز کنی. اون سه تا طعمی که گفتم شامل دارچین، کنجد و اون قهوه یا نسکافه‌ایه که به تخم مرغ اضافه کردی و رومال کردی. ترکیب این سه تا طعم در کنار هم دیگه این شیرینی رو بی‌نظیر و باور نکردنی میکنه که مطمئنم اگه چایخور یا قهوه‌خور هستی این شیرینی رو درست کنید طعمش واقعا سورپرایزتون میکنه. این هم از شیرینی کنجدی امروز ما. بافتش رو ببینید دوستان، فوق‌العاده نرم و خوشمزه با یه عطر بی‌نظیر از طعم کنجد و دارچین و قهوه که هیچ تفاوتی با شیرینی که توی فرن درست کردیم نداره. هر دوتا هم از لحاظ بافت و هم طعم یکی هستن. فقط یه مقدار شیرینی هایی که توی فرن گذاشتیم طلایی تره. اگه درستش کردید حتما بهم بگید کدوم روش رو بیشتر دوست داشتید، با فر یا بدون فر. خوشحال میشم نظراتتون رو توی کامنت ها بخونم و اگه این ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید، شیر کنید، حتما درستش کنید که مطمئنم از طعم بی‌نظیرش سورپرایز میشید. تقدیم به نگاه قشنگتون. روز و روزگار خوش.